شام 20 نوامبر سال 2023 یک زن ساکن کوچه مایکوفسکی شهر دوشنبه به قسم نوبتداری کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان زنگ زده خبر داده است که گربه‌اش به بالای یک درخت نزد خانه‌اش برآمده درمانده است. به گفته این زن، گربه خیلی بلند درآمده است و خودش فرآمدن نمیتواند. خود صاحب گربه هم کوشش کرده است که گربه را از بالای درخت فراورد ولی نتوانسته است. مرکز مطبوعات کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که نجات بخشان واحد زودعمل ریاست حالتهای فوق‌العاده شهر دوشنبه به جای حادثه آمده با کمک زینه‌پایه به بالای درخت برآمدند و جانور اذیت کشیده را از آنجا گرفته پایین فراوردند و به صاحبش سپاریدند. نجات بخشان کمیته حالتهای فوق‌العاده نه یک بار و دو بار قهرمان قصه های نجات جانوران شدند. هرچند وظیفه اساسی نجات بخشان نجات انسان است، ولی کمک نکردن به جانورانی که دچار حادثه ناخوش شده است از روی انسانیت نیست، تاکید شده است در انجام خبر کمیته حالتهای فوق‌العاده.